از ما پرسیده شده که وینگ چون معنیش چیه؟ معنی وینگ چون. وینگ چون اسم یک خانومه به معنی بهار زیبا. قدمت وینگ چون چند ساله؟ بیش از 400 ساله. شما چند ساله در این رشته این؟ من به صورت حرفه‌ای دارم 23 سال دارم کار میکنم و آموزش میدم. 20. براتون تکراری نشده تو این 23 سال؟ وقتی که درگیر یه هنر هستی، هنر همیشه تازگی داره برات. میشه با این رشته خودمون دفاع کنیم؟ اصلا قراره که بیای اینجا یاد بگیری که چطور از به بهترین شکل از خودت مراقبت کنی. سن و جنسیت چقدر مهمه؟ ببین مسلماً فقط اینجا باید احساس نیاز داشته باشی، اصلا مهم نیست. چقدر زمان نیازه برای پیشرفت؟ 1 سال بعد صبور باشی. چه آسیب‌هایی تو این رشته است؟ قراره که یاد بگیری که آسیب نبینی دیگه. چه نوع بدنسازی در این رشته؟ ببین ما اینجا استقامتی، کششی و تعادلی فاکتورهای مهم بدنسازی و مهم پیشینه رزمی داشته باشیم. مهم شناخت قابلیت. فرق رشته با رشته دیگه؟ ببین ما محدود نیستیم، چه در تکنیک چه در نوع تفکر. این رشته دیگه محدودیت‌هایی دارن. نظری ندارم.